گاهی خداوند میخواد خلق را با تو چنان بدخو کند تا تو را ناچار رو آن سو کند. گاهی خداوند تمام طبیعت رو، تمام زمین و زمان و شرایط رو با تو بدخو میکنه که با تو بجنگه، تو رو اذیت کنه تا تو را رو آن سو کند، تا تو صورت رو به سمت الله کنی. فاقم وجهک للدین حنیفا، فاقم وجهک للدین حنیفا. حرف اینه. خدا میدونه که تو بدون نیاز نمیای. حرف اینه. خدا میدونه که حاجت آوردش ز غفلت سوی من، او کشیدش موکشان تا کوی من. خدا میدونه که برارم حاجتش او وارود، هم در آن بازی که مستغرق شود. خدا میگه اگر من همیشه پول و مالشو به راه بهش بدم، این من الله رو ترک، این من الله رو